پوتین. ولادیمیر پوتینی 71 ساله در مراسم در کرمل سوگند یاد کرد. او باری پنجم است که پرزیدنت روسیه می شود. پوتین در یک معرکه جنجال برانگیز و از نگاه ناظران بین الملل ناشفاف خود را پیروز انتخابات پرزیدنتی اعلان کرد. پوتین که از سال 1999 به حیث پرزیدنت و نخست وزیر روسیه را اداره می کند، در شرایط باری پنجم پرزیدنت شد که نظامیانش در اوکراین درگیر جنگند. بیشتر کشورهای غربی برای جنگ بی‌دلیلش در اوکراین و سرکوب دیگر اندیشان او و حکومتش را تحریم کردند. ناظران میگویند پوتین در 25 سال حکومتش روسیه را به یک کشور دیکتاتوری و ناآزاد تبدیل داد. مخالفان تاجیک نیز میگویند پوتین کمک کرد که نظامهای کشورهای آسیای مرکزی دیکتاتوری باقی بمانند. در تأسیس حکومت‌های خودکامه در آسیای مرکزی و مخصوصا در تاجیکستان نقش کلان دارد و در از بین بردن اینستیتوت‌های دموکراتی، اینستیتوت‌های جامعه شهروندی تاجیکستان و سرکوب مخالفان و سرکوب آزاد اندیشان نقش کلان دارد. چون اگر در این کشورها اینستیتوت‌های دموکراتی، اینستیتوت‌های جامعه شهروندی تاجیکستان مستحکم می‌شدند و پایدار می‌شدند و هیچ وقت پوتین نمی‌توانست برنامه‌های خودش را در آسیای مرکزی پیاده سازد. برخورد پوتین با کشورهای آسیای میانه از جمله تاجیکستان که از نگاه سیاسی و اقتصادی وابسته روسیه هستند، ناعادلانه و بی احترامانه بوده است. ماه اکتبر سال 2022 در آستانه قزاقستان امامعلی رحمان پرزیدنت تاجیکستان از پوتین خواسته بود تاجیکستان را حرمت کند. او گفته بود که باید روسیه سیاستش در قبال کشورهای آسیای مرکزی را تغییر دهد. در 25 سال حکومت پوتین نه تنها برخورد با تاجیکستان بهتر نشد، بلکه شرایط کاری مهاجران تاجیک در این کشور بدتر شد. در روسیه که حدود 1 میلیون مهاجر تاجیک کار و زندگی میکنند، سالها زیر فشار مقامات این کشور اذیت میکشند. کارشناسان میگویند زمان حکومت پوتین ملتگرایی و فاشیسم روسی اوج گرفت که تحمل پذیری را از بین برده است و همیشه عامل برای خطر به مهاجران شده است. نظام پوتین ملت و مردم تاجیک را همچون مبدل ساخته است به یک قوه کاری در سطح پایانی که اون شهروندان خودش انجام نمیدهد. به این خاطر است که تمام عملکردهای نظام پوتین ضد استقلالیت ما، ضد منفعت‌های ملت ما، ضد منفعت‌های دولت ما و مردم تاجیکستان روانه کرده شده است. پس از حمله مرگبار به کراکو سیتی در مسکو که اکثری گمانبرانش را شهروندان تاجیکستان نامیدند، فشار بالای مهاجران تاجیک در روسیه به بالاترین سطح رسیده است. در یک ماه اخیر هزاران تاجیک از این کشور اخراج شدند و به هزاران نفر دیگر اجازه ورود بر روسیه را ندادند. مقامات تاجیک در یک اعلان کم سابقه از شهروندان خواستند که بر روسیه سفر نکنند. این همه را ناظران سیاست ملتگرایانه و انتقامجویانه پوتین می‌دانند که قرار است 6 سال دیگر روسیه را رهبری کند.